سردوار مسابقه تیار هستید؟ علیک ریشی علیک دامو تیار
کسبی جمهوری تاجیکستان. حالا شفت را برای شما مفصل شناس می‌کنیم. ورزشکار از کنار کبوت از کلوب ورزشی شهرام. این ورزشکار دو برد دارد به باخت. این برکت الله اسدالله. دوستان عزیز، بر مقابل او از کنار سرخ از کلوب ورزشی پنجشیر ورزشکاری که او نیز بر مقابل رقیب با 2-0 میبراید. او کلوب ورزشی پنجشیر را معرفی میکند. ورزشکار یوسف قربانov. دوستان عزیز، به حیث داور درجه جمهوری تاشبایف با اینجا بباریستم برای به دست آوردن نشانه طلا. دستگیری شما مخلصان برای هر دو ورزشکار لازم است. أنا خفت ديك. لكن أنا نامو مخدا. تيجي كمان بتشكرك. سدان. سدان. كلام شيء بركة جون كلام شيء. ما يدام. ما خذ بركة جون كذا كلام شيء بجوا. كلام شيء كذا كذا. أنا كنت أمين خفين بس. كنت أمين خفين بس. كنت أمين خفين بس. اشتياق بركة. أنا مش خفين. Секунда и пилнусь. یکافکوی به خاطر هر دو ورزشکار. مخلصان کلوب ورزشی شهرام. مخلصان از کلوب ورزشی پنجشیر.
دوستان عزیز مسابقات امروزی برای یکی از ورزشکاران محبوب کشور لایق رجب همراهی میکند. یک هفته به بخاطر دم رو برای شما مخلصان لایق رجب یک بار بخیر شما را بینم شدن یک هفته به صمیمی ها بایدارم Orkadi faal kor میتونی هواداران صنعت بهاری بابا یک هفته به خاطر باز هم روحیه ورزشکاران را بلند کردن کفته میکنید به خاطر شما راند نهایی است
Foul corner, foul. Jeszcze sarwę Достойно здесь. Богузашти ксераунд. Қарори доварон дар бораи ғолиби вазни 52 кило. Вардишгар аз канори Кабут Баракатулло Асадуллоев Шеро ва он чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бароят.
دوستان عزیز، حالا یک بار دیگر برای شما ورزشکاران را معرفی میکنیم. ورزشکار از کنار کبوت از کلوب ورزشی تیم خالد. این ورزشکار 7 برد دارد و 2 باخت. ورزشکاری که کنار کبوت را معرفی میکند این لایق اکرامov. دوستان عزیز، در مقابل او ورزشکار از کنار سرخ از کلوب ورزشی سامان فدراسیون پانکراکیون جمهوری تاجیکستان این ورزشکار 4 برد دارد 1 باخت. مبارزه برای به دست آوردن عنوان قهرمانی جمهوری تاجیکستان این نبرد را داور درجه جمهوری اول نعمتجان تقایف داوری میکند. دستگیری شما مخلصان خیلی مهم است. مخلصان سرشماری تیم خالد فدراسیون پانکراکیون جمهوری تاجیکستان
آغاز راوند دوم. مغلسان کفکاویس شما با خاطر ورزش نرمید. دوستان عزیز، با گذشت 1 دقیقه و 32 ثانیه در راند دوم ترک ناک اوت ورزشکار از کنار کبوت لویک اکراموف تیم خالد مخلصان عزیز، براستی فقط حلاوت بردن شما از این نبردارا با توسط کفکاوی‌های شما میبرید. آیا شما حلاوت میبرد از این نبردار؟ در همینجا میبینم مخلصان با هدف خیلی فعال هستند. یک کفکاوی میبینید شما به خاطر اکنون دوستان عزیز میرویم بر نبرد سیوم برای به دست آوردن عنوان قهرمان تاجیکستان در وزن 61 از 12 کیلو از کنار کبوت دعوت میشود شکرالله
دوستان عزیز در مقابل شکر الله از کنار سرخ ورزشگر اودینا مخلصانی از استفاده و مراقبان صحنت مهار بای آمده میرویم اکنون با شناسایی رسمی جفت ورزشگر از کنار کبوت از کلوب ورزشی لیگایی کایاک شهران ورزشگری که 14 بار دارد 5 ماه این ورزشگر شکرالله دوستان عزیز من مقابل از کنار سرخ از کلوب محاربوی دینامیکس ورزشگری که 5 بار دارد 3 بار از سلاله‌ی ورزش نصرافا با لقب گودبای این اودینا نصرافا. دوستان عزیز مبارزه برای به دست آوردن نشان طلایی وزن 61 از 12 کیلو این نبرد را داور درجه جمهوری رسول جان محمدов داور می‌کند. Марориков. Obaidov Nasarov. بعد شو بخدمت والله شو برضه
مخلصان سرشمار کلوب ورزشی شهران اکنون درباره آن میگویم که اینجا مخلصان زیادی کلوب ورزشی دینامیت دوستان عزیز مسابقات امروزه ما را یکی از ورزشکاران محبوب کشور قهرمان جهان سبای بحری خورشید نصرов همراه میگیرد یک کفکمی به خود میکشد
مخلصان عزیز به خاطر نبرد خوب نشان دادن راوند نوبتی یک کفگوی صمیمی شما برای مقام برداشتن روحیه ورزشکاران. نمون پاشا برورا پاشا انام خیلی نمون پاشا برورا تموما بکرش کن انام خیلی مالادی یکینی میرون مشکل آره فکر که تمام یکینی میرون مونگه شلو جان شلو نمون شما نمون بگی کنارا انام خیلی بیسم خیلی کار کردن نیزه یادم کردم که داشتم بس یا میرون مشکل که شلو اگه تابزا مالاتا کامرا یا فی شکرجان دم تاوت پدر شو بزن یا میرون تو راه نمونده گشتم کار کردم نمام خیزه شکلو جان پرت اکتا بولرده نمام خیزه شکلو جان پرت آشنا انا پرت بولرده اکتا آشنا زدم انام کرده کدام شید مالادیس سیسی کن شکلو جان سیسی کن شید جان شکلو سیسی کن نمام خیزه تمام زدم گی شکن دارو زدم گی مالادیس davay Tamam kardeş bunu ne oldu? Vallahi de davay. Gel ne? Dakansa. Davay. Dakansa. Davay. Daha sıkı var. Biza. Biza söyleme ki bari vada biza. Zaten düşkün yok biza. Tez biza. کفگوی شما مخلصان عزیز برای نبرد دوستان عزیز با گذشت 3 راوند قرار داوران درباره خانم وزن 61 از 2 کیلو قرار داوران در اینجا خانم
میان را نصیب ورزشگر از کنار کبوت شکرالله دوستان عزیز اکنون برویم با قسمت فینالی بازی 65 از 18 از کنار کبوت نوارد شود لطفالله صاحب نصر دوستان عزیز بر مقابل لطفالله از کنار سرخ نوارد بشود صادق شاه رحمان
دوستان عزیز می‌رویم با معرفی شد از کنار کبوت از کلوب آواز صدای لیگ ورزشکاری که 15 برد دارد یک بخ این ورزشکار لطف‌الله صاحب نصر دوستان عزیز در مقابل او است کنار سرخ او نیز از کلوب ورزشی آوازدار لیون است ورزشکاری که 4 گل دارد 2 باخت این ورزشکار صادق شاه رحمان دوستان عزیز مبارزه برای به دست آوردن نشان طلایی وزن 65 از 8 کیلو این نبرد را داوری درجه جمهوری فاروق جان حاجی زاده حکمی میکنند برآمد Лучшее мое команду показывает хорошо. Павла. کلوب ورزشی لیون Дайте готов, Файт! Истина, наоборот, ветро варди хубеши, бохубтар, Луцкуло, спокойно, Луцкуло, спокойно. Ягон чиз нест. Хта парту акаҷон, хта анахе, поштам акаҷон, поштам нигоҳ кун, пост, пеш бад наракса, спокойно, амиша. Почо таваз кун. Луцкуло, сам тарак боло, штанда. Иштияга ҳоз сад фоизан. Молодец, Луцкуло. Ай, молодец. Давай, Луцкуло ҷон, давай акаҷон. مخلصان هواداران و راغبان کلوب ورزشی لیون دوستان عزیز با گذشت همگی 1 دقیقه زیادتر در اینجا ترک باقی کردن ورزشکار از کنار کبوت لطف‌الله صاحب نصر و او برنده مدال طلای وزن 65 از 8 کیلومتر مبارک شد I said, what's up? Y'all got step up, come on, this as they come. Let's have the party, stay sun to the sun, fight up, last in my tongue, stay open the young, they can play me, your gun, to make it, respect the game. دوستان عزیز می‌رویم با نبرد پنجم در وزن 73 کیلو مبارزه برای به دست آوردن نشان طلا میان ورزشکاران 18-20 ساله از کنار کبوت دعوت می‌شود ابراهیم غفور
Club. Akro dostojniacy spierają Maroje Muarrifi Szuft. Wardeszka Askanore Kaboc. As kluby Wardeshi Federacja Pankrationy Jumory Tadjikistan. Kluby Wardeshi Dinamit Wardeszka Reki Shashpurt va Shashpok dorat. En Wardeszka Ibrahim Khafara. Dostojniacy Svatopomilo Mesta. Romano Esodas Askanore Surk. As Federacja Grapplingi Cumhuriyet Tacikistan. Vardishkadagi nishon dodash 8 burd 3 bog dorad. In vardishkar Safar Mahsud Safar. Futbolistan ro'y badastordan nishoni tunoi vazni 73 kilo. Mubinjon Toshboyev, Aysi Refe, Darajai Jumhuriyavi. Правильно, зеленый вид нарушает. Хорошо, пожалуйста, оба удачи. Dinamit Grappling. Mukhlisonash, faol boshlaydi. Ibrohim Safar Mahsud.
مخلصان سرشمار ابراهیم و طرفداران سفر مخصوم سفر Askrobi Vartashi Boy Morodov Hasan Mukhlisonash. Hello Boy Morodov. Ankaratios Dynamit.
ابراهیم سفر مخزوم. مخلصانی عزیز، هواداران و راهبان صنعتی مغربی‌های آمریکایی غیر کسبی نبرد در قسمت فینالی در وزن 73 کیلو قرار جداگانه نزد نشده می‌گوید. در اینجا غالبیت را نصیب ورزشگر از قرار
Dostojní sférovým معرفی شوفتی قسمت فینالی وزنی 71 Dostojní ورزشکاری که از کنار کبوت است از کلوب ورزشی شهرام ورزشکاری که 16 نبرد کرده است از این 16 11 برد و 6 باخت دارد این ورزشکار Dostojní در مقابل اوست است ورزشکار از کنار سرخ از کلوب ورزشی دینامیت ورزشکار با لقب شنگاوا ورزشکاری که 7 برد دارد به باخت نبرد میکند این ورزشکار مصطفی Dostojní مبارزه را داره درجه جمهوری نعمت شاه تقوای حکمی میکند مبارزه برای با دست آوردن نشان طلا شهرام دینامیت یک هفتگی صمیمی شما برای نبرد سوم
Kızıl korku. Dast besh kor qadam Dast bas. besh kor qadam guzashte esa dast besh. Hadi be. Alo. Roki bezgara. Barak zada. Bardo dast qati bardo ore bacha. Kanara iso se bro iso. Uza, sport hayta. Hayta korkusu. Kapita geçe. Alıyor pasrısı. Ya papit kakı. Dasto şapka. Bro, şöyle dam bro. Poçata uykusu. Usta poçata uykusu. Давай, все, poçata uykusu. Papit kakı. Usta poçata uykusu. Papit kakı. Vera. Fabio, bro ya kor bro hadi de. Bro. Давай. Анджо секунду не бача. Samet bro mai gaisto. Pelaki ya para pelaki. Kor kadam gi bача. Си секунду висо. Конте. Pelaki baba udarlamam zarayto. مخلصان سرشمار دینامیت از کلوب ورزش شهرام آتم خکیرا Akay Sokirobat Kula مربیایی که با خوری جگر شامل تربیت میکنند. آفرین. اکنون یک هفته با همه مدیر مربیان یک هفته همه کسا میزنه. راوند آخره خواهش بکنیم دستگیری کنید. مخلصی نماید.
از ورزشکاران ورزشی سن و سال 18 بالا خواهش می‌کنیم پایان فراید برای قسمت فینالی به توقف مسابقه ادامه می‌یابد. مخلصان عزیز، اکنون با گذشت 3 راوند قرار جداگانه دو رزده رشد می‌گوید. باز گوش کنید. در این نبرد 3 راونده اولویت نصیب ورزشکار از کنار سرخ مصطفی مخلصان عزیز، خانوما و شنابا اکنون رو میرویم و قسمت فینالی ورزشکاران 18 بالا 18 پلس اولین جفت از قرار کبوت دوام میشود. وزن 56 از 17 کیلو. شهرام
دوستانی عزیز حالا اکنون اولین جفت در وزن 56 از 7 کیلو میان ورزشکاران 18 کیلو 18 ساله بالا و معرفی رسمی می‌رویم. ورزشکاری که از کنار کبوت است با 2 برد 1 باخت در کارنامه او است. این ورزشکار کلوب ورزشی احمد تاجیکستان را معرفی می‌کند. ورزشکار شهرام دوستان عزیز در مقابل رو میبرد از کنار سرخ ورزشکاری که در کارنامه او 17 پیروزی 1 باخت دارد. این ورزشکار از کلوب بهاربانی دینامیت. این ورزشکار کامل ساده اسرافیل مبارزه برای به دست آوردن مدال طلای وزن 56 از 17 کیلو. این نبرد را داوری درجه بین المللی حکمی میکند. از این خاطر میرویم لحظه بعد. علیشیر کریموف باعث داوری درجه بین المللی این نبرد را حکمی میکند. در اینجا دوستان عزیز خوش برای رانندگی مشکلی تماهای 0598 تاکسی و همچنین تویوتا کمری 0100 همچنین یک همراه دیگر 321 خوش بگیرید برای گذاشتن دیگر را شما کنید. خوش بگیرید چونکه مسابقات باید در سطح برگزار شود که برای دیگر ضرر نرسد. همچنین تویوتا کمری سفید 20 خوش بگیرید. ماشین‌های خود را از طریق راهگیرید برای دیگران مانع نکنید.
مخلصان کلوب ورزشی احمد تاجیکستان هستند. من باور دارم که در اینجا طرفداران کلوب محاربوی دینامیک خیلی زیاد است. دوستان با گذشت 1 دقیقه و 39 ثانیه ترک ناک‌آوتی تکنیکی در اینجا غالبیت نصیب ورزشکار از قرار سرخ کامل سودا اسرافیل سردت دینامیت دوستان عزیز مخلصان و هواداران صنعت محاربه‌های آمیخته یادداشت بشوید که مسابقات امروزه ما قسمت فینالی ترک سامانه‌های تاچ 7 مستقیما پخش می‌گردد. از همه شما خواهش می‌کنم برای یار و دوستان و نزدیکان خویش مژده رسانید تا قسمت‌های فینالی را مستقیما تماشا کنند. اکنون برویم و نبرد دومی ورزشکاران سن سالشان 18 بالا از قرار کبوت دعوت نشود. میرسابق آمد.
Barbakovili dostaniacie starwazne 61 kilo. A z kanore Surk dała Mysza. Dostaniacie smerowych معرفی شفتی نوبتی در وزن 61 از 10 کیلو. آن ورزشکار از کنار کبوت، ورزشکاری که در کارنامه او 14 برد یک باخت است. معرفی میکند این ورزشکار کدام ورزشی دینامیست را این ورزشکار Barbakovili میبره dostaniacie از کنار سرخ از ورزشکاری که در کارنامه او 7 برد 3 باخت است. از کلوب ورزشی دهقان بچه وطن اساس این ورزشکار شویمرد عبدالله سرا مبارزه برای به دست آوردن مدال طلا. این وزن است که این وزن را داور درجه بین المللی الک گریش حکمی میکند. Слушаем команды постоянно, слышали команду 100 поставили пожалуйста, удачи. Ogłosy naprawdę jako Готов? Первый раунд. Файт! Hakem Resul.
Jaga, korknij. مخلصان عزیز فعال باشید. فعال شما برای ورزشکاران الهام ببخشد. ورزشکاران عزیز نبرد زیبا کنید تا اینقدر مخلصان برای شما دستگیر آمدن. مخلصان یک کفکفی برای خوب نشان دادن هنری شایسته شدند. ببینید همه تشنه نبرد زیبا هستند. همه کونیست مخلصان از مبارزه خوب برید. Ягба! Шульбар нейтральный. Ягба! Ягба! اکنون مخلصان عزیز کفکفی شما برای نشان دادن هنری شایسته اونها. مخلصان شما هم دستگیری کنید. دستگیری شما مهم است.
Gir. Ya taraf şunu. हमारा गिरी फोकी चोट क्या नाम है सनी नहीं Başka bir nababne şu istane şöyle. Oboriza varet muhteresa modan tamoshobirot. Randio Khironay man bovori doram ki onare shu istame shabad. Muxliso dastgiri shu baroy khub shuma dadani monarajam. Ek korkan nakura tamam. Söker nasıl korku? Mani okay. Muxliso dastgiri shuma baroy navard nishon dodani onha. Erzobek va Shoybat.
boyla garman kılım. Активнее! دوستان عزیز بگذشتی 3 راوندی فیلم اکرام قدر شبکوار در اینجا قرار داوران غالبیت را نصیب ورزشگر از کنار سرخ شایمرد عبدالنصرов دانستند. قسمت فینالی ورزشگران 18 بالا
در قسمت فینالی سیومین شد اسکران کبود نامد میشود. سامینی برویم با معرفی جفت نوبتی میان ورزشکاران 18 بالا از کنار کبود از ورزشکاری که در کارنامه او 20 برد یک باخت دارد. دوستان عزیز، ورزشکاری که کلوب ورزشی بیانوف را معرفی میکند. این ورزشکار بر مقابل او میبارد. دوستان عزیز، ورزشکار از کنار سرخ، ورزشکاری که کارنامه‌اش 1-0 نشان میدهد. این ورزشکار معرفی میکند کلوب ورزشی سپاه شهر وحدت. این ورزشکار
دوستان عزیز این آورد رو دوباره درجه پایین میدانی علیشر کریموف حکمی میکنه چون قایده رو میدانیم قایده خیلی آغاز راوند یکم مخلصان گروه ورزشی تیم بایانوف هستند ولی با هیچ گاه از مخلصان شهر وحدت فراموش نمی‌کنند. کدام کلوبی هست آفرین به نام کلوب دارم ورزشگر هم نداشته باشه چلو چمپیونه یک هفته به بابا دارم
מפרש, תמור, מפרש, כסף לדעת. מפרש, נסתוק. מפרש, נסתוק. להקדים מינות מול הישמעודים. רוקה, תתקלק לעמוד, רוקה, תתקלק. מפרש שתושטת. יא מינות שלומדי. תעמו יא מינות נפגם לדגם. יא מינות נפגם. בואו מקנה. Jotach Schuke, vamos lá, Jotach Schuke. Ana burada bakalım. Bakalım burada. Şimdi bakalım burada. Ne zadanie, ne zadanie.
یا همین ورزشکارا مبارزه خوب نمیکنن یا مخلصان خاموشان. مخلصان عزیز یک کفکا به شما و قادر ورزشکارا. یا همین با شما نمکن نیست بسیار گذشته سر. مخلصان چی میگید؟ تیم حالیم آتش هواداران و راقبان رسالت محاربه‌های مخنه غیر کسبی قرار داوران در گذشته 3 راوند غالبیت را نصیب ورزشکار از کنار کبوت سامدین زاکرا بیانات اکنون دوستان عزیز پیروان بردی نوبتی میان ورزشکاران 18 بالا وزن 73 کیلو از کنار کبوت داور میشود. ظاهر غنی
حالا دوستان عزیز میرویم با معرفی جفت سرابان میرویم با معرفی ورزشگر از کنار کبوت. این ورزشگری که در کارنامه او 7 برد 5 باخت است. او کلوب ورزشی تیم بایشانوف را معرفی میکند. این ورزشگر سویر و دوستان عزیز بر مقابل رو میبرد از کنار سرخ ورزشگری که در کارنامه او 7 برد 5 باخت است و بسیار رقیب. او ورزشگر است که در همه مسابقات قهرمان گردیده است. معرفی میکند کلوب ورزشی سپر شهر وحدت. این ورزشگر بهروز آقیه. دوستان عزیز مبارزه برای به دست آوردن نشان طلا 70 از دست کیلو الگریشی. Спортсмен правила знаем, правила не нарушаем. Пожалуйста. زویر روالیف بهروز باقیه. مخلصان عزیز دستگیری شما تیم بایرف شهر وحدت. مخلصان عزیز یک کفکوبی و خاطر هنر شایسته راند اول.
Doktor. Ofare Karković, odmah se napadali. Jak roundy digar bolfemondas, ten roundy halkunandas.
مخلصان عزیز کفتابی های شما برای نبرد زیبا نشان دادن. آفرین. دوستان عزیز رقیبان تشرف اکنون قرار دوران یک دینانه در این نبرد با گذشت 3 راوند غالبیت را نصیب ورزشگر از کنار کبوت سویر دانشجوی دانشکده تربیت عثمانی به نام جهان پهلوان سعید مومن رحیمov.
دوستان هواداران و رقیبان صنعتی مهر باقی بخنم برویم برای رسما معرفی وزن 77 از 1 کیلو. بالا سرآور برویم با ورزشگر اسکران کبوت، ورزشگری که معرفی میکند کلوب ورزشی پنشهر، کلوب نوتاسیس. در کارنامه او 7 مردم 7 برد دارد، 2 باخت. این ورزشگر شمشد یوسف. دوستان عزیز بر مقابل میبراید از کنار سرخ ورزشگری که برای ما آشنا است. او کلوب ورزشی دینامیت را معرفی میکند، ورزشگری که با لقب کماندان را میشناسد. این ورزشگر فریدون شاناسر. مبارزه برای با دست آوردن نشان طلا را داوری درجه بین المللی علیشر کریمov رقمی می‌بیند. مبارزه برای با دست آوردن نشان طلا جمشید یوسفوف، فریدون شامازرov، پنشهر دینامیت. دوستان عزیز با گذشت 2 دقیقه و 58 ثانیه از راوند اول
Gare che boge cardan dare gioco deve andarsi per Martescan a scanore sorg Faridon Shonasara.
است برای معرفی از جفت نوبتی میان ورزشکاران 18 بالا میان 83 و 89 کیلو. دوستان عزیز سراول میرویم با معرفی ورزشکار از کنار کبوت، ورزشکاری که در کارنامه او 8 برد 1 باخت دارد. او را با لقب تنک میشناسند. از کلوب ورزشی دینامیت حسین سردار. دوستان عزیز بر مقابل او میبراید ورزشکار از کنار سرخ از فدراسیون قواس‌های تنبتن، کارنامه او 2 بر 1 است. او را نام عبدالرحمن خدایمردی. مبارزه برای به دست آوردن نشان طلایی وزن 83 و 89 کیلو الکریشی داوری درجه بین المللی. آغاز رفته اول از جایزه دارم و والیبال وزن‌های دیگر خواهش بکنید پایان فرویان برای مراسم جایزه سپاری خواهش بکنید. کسی که جای سیوم دویم و 1 افراد را از دارتش گرفتن خواهش بکنید. مخلصان دستگیر شما برای ورزشکار. دوستان عزیز با گذشت 1 ثانیه کم از 1 دقیقه ترک باقی کردن در اینجا بیان نصیب ورزشکار از کنار کبوت حسین سردار دینامیت. یک هفته بگیر صمیمی شما به خاطر بازی سردار با لقب تنک. مخلصان دینامیت هستند. یک هفته بگیر صمیمی شما. دوستان عزیز بالاخره ما نیز رسیدیم به نبرد آخران. نبرد آخران میان ورزشکاران 120 کیلو است. از این خاطر از کنار کبوت دعوت کرده می شود عبدالبشیر بخایر.
اکنون برویم با معرفی رسمی حوزهای نهایی وزن 122 کیلو. دوستان عزیز سرآور میرویم با معرفی از کنار کبوت ورزشکاری که در کارنامه او 7 برد 1 باخت است معرفی میکند. کلوب کیک باکسینگ و تایکواندو مروان این ورزشکار عبدالششیر بخشایف. دوستان عزیز بر مقابل او از کنار سرخ ورزشکاری که معرفی میکند کلوب ورزشی دارم 1 را کارنامه او 4 بر 0 است 4 برد دارد به مخ میرود اسمودین وحبا. دوستان عزیز مبارزه برای به دست آوردن نشان طلا این رقابت را داوری درجه بین المللی علیشیر کریموف حکمی میکند. خودو را بدونیم هم خودو تجن خوب صاحب کنیم. آخران مبارزه برای به دست آوردن نشان طلا عبدالبشیر بخشایف اسمودین وهابوف مروا دارم 1.
از همه جایزه‌داران و غالبان وزنه‌های دیگر خواهش می‌کنیم هرچی زودتر برای مراسم جایزه سپاری آماده باشند. در حال بعد از نبرد در حال مراسم جایزه سپاری بشد. خواهش می‌کنیم آماده باشید و این کار مربیان عزیز شما شاگردان خود را آماده کنید. مخلصان شما باشید، فعال شوید. نبرد خوب است. Medura başı. Medura. Unifadror. Bu hamle poçaki telakşa. Naka poçota kresak, dro poçota svida, kresak sarte poçota. Sarte svida, dro anam ke tonura dror. Dro tonla zadan, dror anam ke. Naka potan, dro zomya bo, boş zomya bo, ebaça. Kaşino nohi. Kresnak vakti. Вообще kresnak sarte me broye. Sarte me. Telak poçota diye baça. Telak ne kaçavaya ukhani. Boşa nakzal. Boşna bura. Aşiran stolta şanıştır. Ne kapıdan ne baça bunlardan dar bura. Aşiran taraf çapar bunu. Kor. Poçota serça var bura bak ne baça. Bu am tustagin bura. Tustagin da dasta bura. Hey me gata. Ela fukanem. Metoni, dasta duro kayba. Hey, Metoni, hey. Tamam da gel. Tokat gidiyor kanala, tokat ne mesela, tokat kuat çıkarttı Semo. Tokat aya bize bu tokat gerek, tokat anam ki. Namek. Taşı kızı boya. Gel başı. Ne yapardın moktik zaten? Aya, moktik iyi tarafta moktik. He başı. Taşı he. Açık korku. Hezi bu adı baça. He apı korku çoğda. Ofay, bavarkret darin, vasazi, bayir suranda, organdan faoliyası. Moğolistani akafka bekiret ben bavarkret. Jak hrávne digar vakti ondast, bavarkret ke pravdnou khele khub nishon. Marwa Doro. Bıdra kız korku. Zofka. Das. Das.
אתה ברו יגריז אוגל ברו. דאסטה תדרויים, דאסטה. ברו איסי ברו, טרף ברו, טרף פוירוס ברו, אדן ברו, טרף פוירוס ברו סנה. איסי ברו. נאפה, דאסטה סנה, ברו אמיסו. דאסטה, ברו טרף אמיסו. ברו, איסי ברו. ברו טרף פוירוס ברו. Grande ligação. Owen Pen. Das Khati. Das Khabulat Stilchatcha. Burasatya. Brot, adrudro da side. Adrudro ne mundasta kana mesela. Adrud. Sanate, adre bacha. Hey. Estades, Betoni, Betoni. Sen de bacha, dam girip yapacağım. Hey. Asil sen de sen bacha, güzel net ey. Asil basil. Ne basil? Ne basil? Ne bacha? Ne sopra da gel. Ne dasta sante, Sante dasta. Gel Betoni. Hey. Gel Betoni. Hey. Hey bacha. Asil testare da sonra bacha. Asil böyle ya bunu kafe. Messi. Posso vir? E a sua ideia para pek da. Hey. Messi. Fede. Hey. Standa treba čakamo, mlađo skumu fede. Hey, a sua ideia bacha. Fede. Chico! Betoni a che? دوستان عزیز آخران نبرده که ما دیدیم در وزن 122 کیلو بود که در اینجا غالبیت با قرار یک کلانه داوران و کنار سرخ اسمدین وهاباف نصیب دادن. مبارک شد دوستان عزیز. اکنون حالا مراسم جایزه سپاری برای جایزه دارم و غالبی هر یک است در آمادگی می شود. خواهش میکنیم از همه جایزه دارم و غالبان برای گرفتن نشان و افتخارنامه و جایزه های خود و پای آخرت چون که در اینجا مراسم جایزه سپاری پیشکش می‌گردد. و من باور دارم که با خصوصیت شما با ما تا جایزه از برداشت اسمدین وهاباف اگر کسی در خصوصی
کیلوگرم و خانم وزن 52 کیلوگرم نایب یکم فدراسیون تشریف جمهوری تاجیکستان بختیار خورشید قلمرو می‌کنند. دوستان عزیز و خاطر جای سالاران و غالب وزن 52 کیلو یک کاپتوبری شما عبدالسلام سلیمov مقام سیوم یوسف فرمانov برنده مدال دکترا و برنده مدال طلا برکت الله اسعدالله وزن 56 کیلوگرم مدال شما Jak jaki? Gdzie kamera? من باور دارم که شما از نبردها حلاوت خوردید. I od razu zaczniemy do Sowiatyckiej dla Duruzji Musulmanów, jak samo hasztowa tyżka, as dla saloi muhtalif dar 15 bazan wyborysa. Muslimi. Hakem Mansur.
حالا دوستان عزیز برای عددانی در وقت 61 و 72 کیلو نشانی بریچی برای حوزه قربان بکن نشانی نفره آدینا نفسه و برده میداری که باشد شکر الله و وعده از رهبری نمایندگی در ولایت سوخت ناظر عبدالرحمن خواهش می‌کنید برای جایزه‌داران و والدین وزن 61 کیلو تحفه‌ها را تقدیم کنند. راضی مکان در جای سیور قرار گرفته است سراجا شرف برنده مدنی نفرت صادق جان رحمان و نشان جلوه در وقت 65 از 8 کیلو لطفالله صاحب نصر علیا. حالا دوستان عزیز از سرمربی فدراسیون اشرافی جمهوری تاجیکستان رستم سیاهی خواهش می‌کنیم برای جایزه‌داران و غالب وزن 65 و 8 کیلو تحفه‌ها.
73 کیلو. در وزن 73 کیلو مقام سوم را کسب کرده است محمد یوسف نصر. نشان نمره برای ابراهیم غفورov و برنده مدال خطاب باشد سفر مقصود سفرov. از ورزشگر کسبی اوید و MMA لایق رجب خواهش میکنیم برای جایزه داران و خادم این منصب را به آرام تقدیم کنم. برامد دوستان عزیز یاد رسمشیم که سال گذشته لایق رجب همچون چهره فدراسیون انتخاب کرده بود و خاطر لایق رجب یک کفگوی بارها برای مردم تاجیک لایق رجب فرصتی آمده است. آفرین برای برنده مدال طلا کمربند قهرمانی یک کفگوی و خاطره شد. دوستان عزیز اکنون برویم برای مراسم جایزه‌سپاری وزن 77 کیلو در مقام سوم بهرام واحدov نشان نمره به عیسی مختارov و برنده مدال طلا باشد ورزشگر با لقب شنگاور مصطفی علیبکov. دینامیت خدا دوستان عزیز از سردوار مسابقات امروزه الک گریش خواهش میکنیم برای جایزه داران و غالب این مناسب تحفه‌ها را تقدیم می‌کنم. مرحبا الک گریش کجا هستی برادران؟ الک گریش داور درجه بین‌المللی آفرین همیشه فعال است. دوستان عزیز اکنون برویم برای مراسم جایزه‌سپاری برای ورزشکاران 18 سال در مقام
سیوم وزن 56 از 7 کیلو نشانه برنجی برای سپاه آلیموف برنده مدال نقره شهرام مرادوف و برنده مدال طلا باشد کاملزاده اسرافیل سرنف سرباز در مبارزه سردر در مکافات‌خوری سرباز. دوستان عزیز، حالا از سردار کچمن‌های فدراسیون تشمر برادر عزیز مراد شریف خواهش می‌کنیم برای جایزه‌داران با قالب وزن 56 از 7 کیلو تحفه‌ها را تقدیم کنند. حکم مراد شریف و فکر ورزشگاه توسعه مراد شریف حالا از مسئول سختی رابطه‌های بین‌المللی فدراسیون تشمر برای تعلیم خواهش می‌کنیم و جای مراد شریف تحفه‌ها را تقدیم می‌کنیم. برآمد سعادت این لوکیره چیزی تحفه‌ها دوستان عزیز، برویم وزن 61 از 72 کیلو در مقام سیوم دلشاد باساروف نشان نقره برای میرزابک عمرов و برنده مدال طلا باشد شایمت عبدالنصر. دوستان عزیز، از راهبر سبک بهترین داران خالد عبدالله سعادتov عبدالله خواهش میکنیم برای جایزه‌دار و غالب وزن 61 از 72 کیلو تحفه‌ها تقدیم کنم. دلشاد باساروف، میرزابک عمرov، شایمت عبدالنصر.
Zokiro Bolalas Sadori Hesmanli Federatsiya Tanishma Baroy Sharipov qo'yish bekli Baroy Jo'shdazaron va G'olibi Marsi 65 kilo to'polon taqdim qilamiz. Baroy
ლაქსისოთერაპია. Dostojevský se mnou nedáme vlastně bylo, vlastně až to do seba zanotilo. Do nevan staronem až za plus. Na komisi jim máme šampo Šajka. Ještě jeden opravo, jenom drámo, hodový věr Dio. Vám tady neděli předoloža, Hosim Sandorov. Dynamik. Odod, bo Arde Zilovas Masorisati, IT Federacija Itačma, Žamšet Žuraj, Hojšvekene, Barojeđo za Zoroma, Maribe Vasi, až to do seba, stanov kilom do pohoda, Maramadačić.
دوستان عزیز امید طارق میان ورزشکاران 18 سال بالا بهترین ناکاوت سبحان علیموف مرحمت سبحان علیموف است مرحمت با 2000 سامانی سرفراز می شود سبحان علیموف مرحمت سبحان علیموف است سبحان علیموف یک هفته می‌برد دوستان عزیز اکنون می‌رویم با بهترین سابمیشن بهترین سابمیشن از جانب سوئیل و نیاز دانسته می‌شود Asoyir Marias, Alochi submission. دوستان عزیز حالا می‌رویم برای بهترین نماز یا برنامه دیگر الان شمایی می‌گیرد بهترین نماز یا لوچی را از جمله مسلمین فایزی و ابراهیم غفار نشان دادند در یک جنگی برای آنها 3000 سامانی تحفه می‌شود مسلمین فایزی کجاست؟ مرحبا دوستان عزیز اکنون برای بهترین سابمیشن بگیم یا روش سابمیشن بگیم همچون بهترین سابمیشن این ورزشکار از سعودی سعید میرزاده انتخاب کرده است سعید میرزاده از سعودی روش سابمیشن Asomudin, marahmat. Akhirul dostlar aziz, o da behtarin avazlaşka, Alochi bayrak seviyoruz. من با والدانم که در اینجا داخلستان بهترین را اعتراف کردم ورزشکاری شما کی است مخلصان عزیز بهترین ورزشکار یک صدا بگیرید کی است بهترین ورزشکار دوستان عزیز من برای شما میگم که برای بهترین ورزشکار 10,000 سامانی به احتیاج دارم. اول یک هفته به خاطر
مخلصان دل یک جایی بگید پیاس بکاریم امروز همین افرانی که در 80 هستند بهترین ما هستند بیاید و خاطر یک هفتگی صمیمی کنیم همه جوانان بسیار دلیرانه با یک قوای و با یک مردانگی مبارزه بودند ولی بهترین ورزشگر در چمپیونات این سال دوستان عزیز خدا همه سرجم بشونیم برای کشیده کشیم صحبت دیوزا در داخل کشم جمعی تشکر برای آجانسی پهلوان برای خوب و راست و بهتر بسردن مسابقه برای واقعیان و برای همه افرادی که خدمت کردند دوستان عزیز مخلصان و هواداران صنعت محاربه‌های آمیخته غیر کسبی حالا که در مراسم افتتاحی مسابقات امروز قرار داریم و همین خاطر دوستان عزیز مسابقات امروز در این تالار با شکوه جمع کردیم که حالا من از دیرکتور اجرایی فدراسیون تجمع خواهش می‌کردم که در خاتمه برای شما مخلصان ورزشکاران سخنان خویش را بگویم. برآمد волейбол ва ҷоизадорони чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оин ба санъати мурибҳои омехтаи ғайри касбӣ байни ҷавонон ва калонсолонро бори дигар табрик менамоем. волейбол ба дастаи мунтахаб ҷалб карда мешавад. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистонро пӯшида эълон мекунем. муборак шавад. دوستان عزیز این نوبت‌های دو روزه هم جمع شدند و مسابقاتی که طول دو روز همین جوانمردان اصیل همین پلنگچنگالان وطنی نورس و جوان را میان هم آورد. همین خوشبخت نفرانی هستند که در مسابقات امروزه
البته دست بالا کردیدن که ما همیشه و با یک صدا با یک تمنیات باز هم صدا بلند میکنیم تاجیکستان برپیش مبارک شد بار دیگر همه شما را خیر خوش بگیریم شما دید ورزشکاران مخلصان و هواداران تاجیک Я не